به نام خدا و عرض سلام و وقت همگی بخیر. در جلسه قراره که بخش عملیات تولید آنالیز ثابت رو با هم دیگه بیاموزیم. شما بعضی از تولیداتی دارین که اینا ثابت و شما قبلا فرمولی رو ساختیم و هر زمانی که خواسته باشیم تولید کنیم فقط لازمه که جنس رو وارد کنیم فرمولی رو، بعد بگین که مقدار تولید به طور مثال 10 عدد از کیک تولید بشه. کالایی که مصرف میشه از کدوم انباری که قرار کالا رو دریافت بکنه فروشگاه. بعد ذخیره میکنیم این جنس شما ثبت میشه. خب شما در بخش کالاها میتونیم بخش تولید از یا چی تعداد موجود دارین؟ 10 عدد شما موجود دارین که اگر نمایش گردش رو باز کنیم به شما میگه که تولید شده به همین تاریخ 10 عدد کیک که قیمتی هم که بالا شما قیمت میانگین هر عدد کیک افتاده 710 افغانی. شما میتونیم فروش از رو بیایم تعیین کنیم که به طور مثال 800 افغانی یا 750 افغانی. و به همین ترتیب بخش تولید آنالیز ثابت فقط برای تولیداتیه که شما او فرمولی رو قبلا داریم و ثابته. فرمولی رو ثابت و تغییر نمیکنه، فقط قراره که شما از این قسمت اول فرمول رو وارد کنید، بعد مقدار برای جنس مقداری وارد کنید که چقدر تولید بشه، بعد جنس شما جزئیات کامل به شما نشون میده ای که چقدر قراره که وارد تولید بشه، شما چقدر موجود داریم و هر بعد از تولید بار شما قیمت جنس چقدر تمام میشه. بعدی که ذخیره کنیم بخش اطلاعات کالا، بخش تولید ما 6 عدد دیگه هم تولید کردیم از کیک که بخش نمایش گردش به ما نشون میده که یک تولید دیگه به این تاریخ شما داشتیم که 6 عدد تولید کردیم که در کل شد 16 عدد که فرمولی هم که چون ثابت بود قیمت هم ثابت 710.